قدمت پینوکیو به سال 1883 میلادی برمیگرده، جایی که نویسنده ایتالیایی کارلو کلودی کتاب پینوکیو رو منتشر کرد. شاید خود کارلو هم هیچ وقت باورش نمیشد که کتابش بتونه به این موفقیت عظیم برسه و برای سالهای طولانی شخصیتی خلق کنه که فراموش نشه. عروسکی چوبی ساده دلی که توسط یک پیرمرد تنها ساخته میشه و رویای تبدیل شدن به یک پسر واقعی رو داره. این اصولی است که در تمام فیلم‌های منتشر شده رعایت شده. اول از همه والت دیزنی بود که در سال 1940 دومین انیمیشن کلاسیک خودشو تحت عنوان پینوکیو منتشر کرد. فیلمی که در اون سال برنده اسکار بهترین ترانه شد. بعد از این فیلم کاراکتر پینوکیو شهرتی جهانی پیدا کرد و تا به امروز تعداد زیادی فیلم و سریال در موردش ساخته شده. سال 1994 این فیلم تحت عنوان اثر فرهنگی، تاریخی، زیبا و قابل توجه به فهرست گنجینه ملی فیلم آمریکا اضافه شد و از نگاه انجمن فیلم آمریکا یکی از 10 فیلم انیمیشن برتر جهانه. اون کارتونی که بچه‌های دهه 60 توی ایران بیشتر باهاش خاطره دارن، ماجرای پینوکیو تولید کشور ژاپن در سال 1976. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.